دو تا مفهوم میخوام بهت بگم که هر استراتژی اگر منطبق بر این دو تا مفهوم باشه شما رو میتونه تبدیل کنه به یک تریدر سودده و اون استراتژی رو میتونه تبدیل کنه به یک استراتژی برنده. این دو تا مفهوم چیه؟ توی این ویدیو قرار این دو تا مفهوم رو برات توضیح بدم، روی چارت برات مثال بزنم و بهت نشون بدم که چجوری با این دو تا مفهوم میتونی استراتژی که داری رو تبدیل به استراتژی بهینه بکنی و اگر احیانا استراتژی منطبق بر اینها نیست، همین الان میتونی استراتژی رو بذاری کنار و بری سراغ یه استراتژی دیگه که منطبق بر اینها بنا شده، یا اینکه میتونی اون استراتژی رو تطبیق بدی با این دو تا مفهوم. بریم روی چارت و مفهوم اول رو خدمتتون توضیح بدم. پیش هر تریدری آموزش دیده باشی مطمئنا بهت گفته که در جهت روند باید ترید بکنی، اما چطور این روند پیدا میشه و یا چگونگی پیدایش این روند رو کسی بهت نمیگه یا خیلی همه جا در مورد صحبت نمیکنن. مهمترین عامل ایجاد روند نقدینگی، یعنی شما وقتی روند داری یعنی قیمت داره از یه نقدینگی به یه نقدینگی دیگه سفر میکنه. حالا نقدینگی کوچیک، نقدینگی بزرگ چیه؟ ما بهش میگیم نقدینگی اکسترنال، نقدینگی اینترنال، نقدینگی اکسترنال. مثالش چیه؟ شما های و لو کندل روزانه برای یک کسی که دی تریدره میشه نقدینگی اکسترنال. هر بار BOS اتفاق میفته اون سقف و کف های جدیدی که ایجاد میشه برای ما نقدینگی های داخلی یا نقدینگی های کوچکتر یا اینترنال لیکویدیتی ما میشن. یعنی شما سقف و کف داری ایجاد میکنید در یک روند صعودی، هر بار یه سقف جدید ایجاد میشه اون سقف جدید میشه نقدینگی ما و احتمال بسیار زیاد از کف جدید بخواد بیاد و اون نقدینگی جدید رو شکار بکنه. بیاید روی چارت با همین رو ببینید. چارت طلا تایم فریم 15 دقیقه و لایو مارکت هستیم. همونطور که میبینید من با خطوط سبز و قرمز سقف و کف روزانه رو، کندل دیروز رو مشخص کردم. من براتون بکشم. خب این بهتون نشون میده که این روند صعودیه، اما ما باز هم اومدیم بر اساس همون زیگزاگ مشخصش کردیم. بله اون زیگزاگ جهت روند رو به شما نشون میده، اما چرا این زیگزاگ به وجود اومده اینجاش مهمه. نواحی که با دایره مشخص میکنم اگر نگاه بکنید همه اینها رو ما میگیم چی هستن؟ اینا همه نقدینگی هایی هستن که در این جهت روند تشکیل شده و همیشه قیمت رفته اونها رو لمس کرده و اونها رو جذب کرده. اگر نگاه بکنید ما اینجا کفی رو داریم که با این کندل مشخصه که لیکویدیتی یا نقدینگی اینجا جمع آوری شده. مقصد کجاست؟ نقدینگی بعدی یا لیکویدیتی بعدی کجا میشه؟ این سقفی که اینجا برای ما مشخص شده، این سقف برای ما میشه نقدینگی بعدی ما. میاد اینجا سقف جدید میزنه، میاد و یک کفی رو ایجاد میکنه. این کف رو هم شما دارید میبینید که با یک کندل با شادو بسیار بزرگ در زیرش نشون از جمع‌آوری نقدینگی میده. پس اگر اینجا وارد بشی دوباره میتونی ورود قیمت به این نقدینگی وایسی تو معامله و سودت رو بگیری. همونجوری که روی چارت دارید میبینید قیمت داره مدام از این نقدینگی ها حرکت میکنه به نقدینگی بعدی. این پایه ما نقدینگی اکسترنال داریم یا نقدینگی اصلی و بزرگ داریم که مال کف روزانه است. اینجا جمع‌آوری شده اومده بالا، نقدینگی ایجاد کرده، اومده پایین، نقدینگی با قبلی رو جمع کرده، دوباره نقدینگی ایجاد کرده، اومده پایین، نقدینگی قبلی رو اینجا جمع کرده و به همین ترتیب تا این بالا. پس مقصد قیمت مشخصه، میخواد بیاد سقف روزانه رو جمع بکنه. حالا میتونه از سقف روزانه عبور بکنه، میتونه سقف روزانه رو جمع بکنه و دوباره بریزید. وقتی چارت و قیمت میان نقدینگی ها رو یکی پس از دیگری شکار میکنن یا جهتشون رو تنظیم میکنن برای شکار نقدینگی، شما متوجه میشی که جهت قیمت، جهت روند یا جهت چارت به چه شکلی. این میشه جهت، یعنی شما با نقدینگی میتونی جهت رو تشخیص بدی. یه هم هستن میگن نه ما دوست داریم بر اساس مووینگ اوریج مثلا تشخیص بدیم یا با سوپر ترند تشخیص. هیچ فرقی نمیکنه، شما یه ابزاری لازم داری که جهت رو به شما بگه. حالا میتونه نقدینگی باشه که بسیار دقیق تر و بهتر عمل میکنه، میتونه مووینگ اوریج سوپر ترند باشه که تا حدی میتونه به شما کمک کنه، اما باز هم به هیچ چیه، یعنی اون رو داشته باشی روی چارت و روی استراتژیک میتونه بیشتر بهت کمک بکنه. یه مثال هم از مووینگ اوریج نشونتون بدم که ببینید مووینگ اوریج هم کار میکنه. این یک استراتژی که من برای طلا و تایم فریم 1 دقیقه نوشتمش. ببینید تو حالت عادی این استراتژی
بدون مووینگ اوریج در یک هفته 5175 دلار سود داده با وین ریت 37.5%. حالا من میخوام جهت رو بهش اضافه کنم، میگم این رو با جهت برای من نشون بده که با جهت چقدر میشه. اومد شد 41.2%، یعنی نزدیک به 4% وین ریت رو برد بالا و همینطور نزدیک به 200 دلار سود رو برای من اضافه کرد. پس نتیجه میگیریم که جهت میتونه به شما در افزایش سود و افزایش وین ریت کمک بکنه. پس حتما جهت رو منطبق بکنید بر استراتژی. حالا بریم سراغ مفهوم دوم. قبل از اینکه مفهوم دوم شروع کنم، اگه تا اینجا جالب بوده ممنون میشم که لایک کنید، سابسکرایب کنید، زنگوله رو بزنید تا ویدیو بعدی رو هم خیلی سریع ببینید و ویدیو بعدی هم مربوط میشه به همین اندیکاتور یا استراتژی که توی مفهوم اول براتون توضیح دادم، اون رو هم ببینید که بسیار جالبه. کامنت بذارید برام اگه نظری دارید، انتقادی دارید، پیشنهادی دارید یا میخواید استراتژی رو تبدیل به کد بکنم هم در کامنت ها بیان بکنید. بریم سراغ مفهوم دوم. مفهوم دوم مربوط میشه به موقعیت. میگه شما برای وارد شدن به یک معامله باید موقعیت رو بسنجی. یعنی چطور؟ یعنی که شما نمیتونی هر جایی از چارت یه نشونه دیدی سری وارد معامله بشی. باید یه نکته رو توجه داشته باشید، اونم اینه که شما تایم فریم چیه، یعنی سبک معاملاتیت که تایم فریم مناسب اون باشه چیه. شما چه سبک معاملاتی داری، چه تایم فریم مناسب این سبک معاملاتی شماست، اینها چه ربطی داره. ببینید شما در هر تایم فریمی موقعیت اون تایم فریم رو باید جستجو بکنید. مثال میزنم براتون. فرض کنید که شما به عنوان یه سوینگ تریدر میخوای ورود کنی به معامله. خب خردترین و شاید جزئی ترین اتفاقاتی که برای یه سوینگ تریدر اتفاق میفته در تایم فریم 30 دقیقه است. دیگه جزئی ترین دارم میگم، وگرنه همون یک ساعته برای ورود کافیه. پس شما ببینید تایم فریم 30 دقیقه برای شما تشخیص میده که شما موقعیت مناسبی هست یا خیر. محدوده نقدینگی قرار گرفتی، حالا با توجه به این تایم فریم 30 دقیقه و کندلایی که اونجا تشخیص دادی میگی که خب اینجا جاییه که من باید ورود کنم. اینجا موقعیتت رو بر اساس تایم فریم داری میسنجی. فرض میگیریم شما دیلی تریدری، میگه خب من یک کف روزانه رو دارم یا یک سقف روزانه رو دارم، اومده چارت رسیده بهش، اینجا موقعیت مناسبیه. حالا این موقعیت چه چیزی تایید میکنه که این موقعیت یا این لوکیشن مناسبیه؟ تاییدی که شما از روی کندل داری میبینی، مثلا در تایم فریم 1 دقیقه، در تایم فریم 5 دقیقه، اونجا داره به شما تایید میده و اون موقعیت رو برای شما موقعیت بهینه میکنه. حالا موقعیت هایی که روی چارت میتونه به شما کمک بکنه چیه؟ اوردر بلاک، FVG، شکست، چنج آف کاراکتر، اینها میتونه همه اون چیزی که شما در رابطه با موقعیت نیاز داری به شما بده. یعنی استراتژی شما اگر بر یکی از اینها منطبق بود و بر یکی از اینها استوار شده بود، میتونه بگی که این استراتژی وقتی سیگنال میده پس احتمال بردش خیلی زیاده. یه مثال میزنیم. من توی یکی از ویدیوها راجع به اندیکاتور یوتیوبات براتون توضیح داده بودم. خب یوتیوبات رو وقتی میندازی روی چارت ببینید در تایم فریم 1 دقیقه تا دلت بخواد سیگنال میده و به قول معروف سیگنال های تمیزی نمیده. حالا چطور میشه از این به نفع خودمون استفاده کنیم؟ از این سیگنال هایی که داده شده به نفع خودمون بخوایم استفاده کنیم. میگیم راحت ترین کار اینه که ما موقعیت رو میسنجیم و با توجه به این سیگنال ها در اون موقعیت معامله میگیم. چطور؟ میگیم آقا ما FVG رو، اوردر بلاک رو، اینها رو سنجیدیم، میگیم حالا با توجه به اونها اگر این اندیکاتورم اونجا سیگنال داد من اونجا میتونم وارد بشم. خب حالا من اومدم چیکار کردم؟ اومدم این یوتیوبات رو آوردم داخل اندیکاتور خودم، اندیکاتور رو آپدیت کردم، گفتم زمانی که در این موقعیت قرار بود بدون اینکه ریپینت بشه، یعنی رسم کنه بعد در آینده پاکش کنه، نه، اگر خطا داشتم بذار باشه، بدون اینکه ریپینت باشه. اگر در این موقعیت ها سیگنال داد اونجا میتونه وارد بشه و با اون سیگنال میتونه باهاش معامله بگیره. بیایم تفاوتش رو ببینیم چجوریه. این چارت طلا، تایم فریممون 1 دقیقه است. یوتیوبات رو انداختم، اندیکاتور خودم رو هم الان میندازم. خب من اندیکاتور خودم انداختم روی چارت ولی هنوز یوتیوبات رو روش فعال نکردم. یعنی میگم یوتیوبات میخوام سیگنال رو حالا از اینجا بعد روی اندیکاتور من بده.
میایم تنظیماتش و میگیم سیگنال یوتیوبات رو برای ما روشن بکن. الان نکن همین یه تکه چارت رو ببینید چقدر یوتیوبات سیگنال داده. اون سیگنال های استلوبایی که باز رنگ زرد و آبی هم مشخصن، سیگنال هایی که اندیکاتور من داره بهتون میده. نکته اینجاست، شلوغی چارت به واسطه سیگنال هایی که یوتیوبات بهتون میده و اون پراکندگیش و تعداد زیادش مطمئنا شما رو به ضرر میندازه. اما حالا من میام یوتیوبات رو خاموش میکنم. 7 تا سیگنال داره. از این 7 تا سیگنال فقط یه دونش، همین سیگنالی که اینجا داریم، فقط همین سیگنال فیل شده و 1:2 بهمون نداده. بقیه سیگنال ها همشون حداقل یه دونه آر به آر 1:2 رو بهمون دادن. این میشه معجزه موقعیت. یعنی شما موقعیت ورود به معامله رو باید بسنجی و باید بفهمی که در چه موقعیتی باید ورود به معامله بکنی، تاییدیه بگیری و بعد وارد معامله بشی. چطور از این اندیکاتور استفاده کنی یا از کجا بیاریدش؟ دو تا لینک انتهای ویدیو میذارم که یه پازلیه در کنار این ویدیو، میتونید اونها رو هم ببینید تا چگونگی کار کردن با این اندیکاتور رو هم یاد بگیرید. آپدیت شده این اندیکاتور هم در کانال تلگرام میذارم که یوتیوبات بهش اضافه شده و سیگنال های تمیزتر رو بهتری میده. در تنظیمات اولیه یوتیوبات رو فعال بکنید، سیگنال فرام یوتیوبات رو فعال بکنید و این مقدارش هم باید پیش‌فرض روی 2 باشه، نه بالاتر نه پایین‌تر. لینک کانال تلگرام این پایین گذاشتم، میتونید وارد بشید. در کامنت اول هم کانال تلگرام رو پین کردم، از اونجا هم میتونید کانال تلگرام رو بردارید و استفاده کنید. لایک و سابسکرایب فراموش نشه، زنگوله رو بزنید، کامنت بذارید و ما رو به دوستاتون معرفی بکنید. مراقب خودتون، سلامتیتون و سرمایه‌تون باشید.